چگونه فکرهای بیهوده را کنار بگذاریم؟ آیلسا فرانک، اعظم بهادرپور. فصل 9، رابطه با دیگران. هر رابطه‌ای به مراقبت احتیاج دارد. به تنهایی یا با کمک همدیگر رابطه خود را حفظ کنید. برای انجام دادن انواع کارها دنیا به آدم‌های مختلف احتیاج دارد. بنابراین ویژگی‌های متفاوت افراد حائز اهمیت است. همین اواخر با یکی از بستگان که دانشمند صنایع موشکی است گفتگویی داشتم. توصیه او این بود که بهتر است مدارس همه بچه‌ها را وارد رشته مهندسی کنند چون کمبود مهندس وجود دارد. من به او گفتم رشته مهندسی برای همه انتخاب درستی نیست. باور کن من نمی‌توانستم مهندس خوبی باشم. برای من هیچ جذابیتی نداشت. اما او با مخالفت گفت همه از پس آن برمی‌آیند. چند ساعت بعد با چند نفر از اعضای خانواده به خرید رفتیم چون دانشمند صنایع موشکی قصد خرید لباس داشت. ظرف مدتی که وارد فروشگاه مارکس اند اسپنسر شدیم، من با یکی از فروشنده ها هماهنگ کردم که نگاهی به سایز او بیندازد و سپس کت، شلوار و لباسی که دقیقاً اندازه او باشد انتخاب کند و به من بدهد. اقوام من خارج از کشور جایی زندگی می کنند که در مقایسه با انگلستان تنوع خیلی کمی در فروشگاه‌های لباس وجود دارد. او از این که من می توانستم لباسهای مناسب با سایز دقیق برایش پیدا کنم خیالش راحت بود. این تجربه تقریباً گفته من را ثابت کرد. مهارت‌های من و بستگانم شباهتی به هم ندارند. همانطور که سایر افراد توانایی‌های متفاوتی دارند و این چیز خوبی است. ما در آن لحظه با مهندس موشکی به تفاهم رسیدیم. به طور حتم نه او با موشکی که من طراحی کردم به کره ماه می رود و نه من از او می خواهم که برایم لباس انتخاب کند. اما با وجود اینکه آدم‌های مختلف مهارت‌های متفاوتی دارند، خویشاوندان اصولاً به هم شباهت دارند. شاید بعضی از رفتارهای افراد را دوست داشته باشید و از بعضی رفتارهای آنها خوشتان نیاید. یا شاید نگرش آنها در مورد بعضی از مسائل با شما فرق کند. این مسئله کاملا طبیعی است. شما نمی توانید سر هر موضوعی با دیگران تفاهم داشته باشید. با بعضی‌ها راجع به خیلی چیزها همعقیده هستید در حالی که با عده‌ای دیگر نقاط مشترک خیلی کمی دارید. هیچ کس نمی تواند همواره رضایت شما را جلب کند چون هر فردی در زندگی دید متفاوت و عکس‌العمل‌های مختلفی نسبت به مسائل نشان می دهد. اما با این وجود باز هم می توانید به خوبی با آدم‌ها کنار بیایید به شرط اینکه تفاوت‌ها از نظر شما نکات جالبی باشند که از آنها چیز یاد می گیرید. سیاه و سفید، روش آنها، روش من یا فقط همین روش، اینها شیوه هایی هستند که نباید به کار گرفته شوند. در عوض منطقه خاکستری را به یاد بیاورید، جایی که میتوان راه حل مسائل را پیدا کرد. یاد بگیرید نظرات خود را تعدیل کنید و پذیرای نظرات دیگران نیز باشید و قبول کنید که راه‌های زیادی برای مواجهه با مسائل مختلف وجود دارد. بدین ترتیب می توانید با استفاده از نظرات خویشاوندان در خانه، محل کار و دوستان مسیر خود را طی کنید. همیشه به دیدگاه دیگران توجه داشته باشید. با مثال زیر منظور خود را روشن‌تر بیان می کنم. سیاه: من می خواهم برای سفر بلیط رزرو کنم. سفید: من به سفر نمیام. بلیط رزرو نکن. خاکستری: من از تو درخواست می کنم به سفر برویم، اما فکر نکنم این سفر در وسع مالی ما بگنجد. من حاضرم سفری ارزانتر پیدا کنم. صادقانه بگم اگر سفری را رزرو کنم که پرداخت هزینه‌های آن به راحتی برای ما امکان پذیر نباشد، نمیتوانم آرامش داشته باشم و از سفر لذت ببرم. و هدف ما که لذت بردن از اوقات فراغت است با شکست مواجه می شود. برای بیان مخالفت یا استدلال خود می توانید بگویید من با شما تفاوت دارم و شما هم با من تفاوت دارید. به همین دلیل نگاه ما به این مسئله متفاوت است. اما ایرادی ندارد. بیایید در مورد راهکاری صحبت کنیم که با وجود عقاید متفاوت رضایت هر دوی ما را جلب کند. بعضی از افراد احساساتی هستند در حالی که عده‌ای دیگر منطقی و واقع بینانه برخورد می کنند. خصلت‌های مختلف به نوعی سودمند هستند. بنابراین خصیصه‌های یکدیگر را بشناسید تا بتوانید روابط متعادل برقرار کنید.
ناتوانی‌های افراد را مد نظر قرار ندهید. توانایی‌های آنها را ببینید که نقطه قوتشان به حساب می‌آید. اگر افراد مختلف از نقاط قوت متفاوت خود استفاده کنند، دست یافتن به موفقیت خیلی خیلی ساده خواهد بود. طرز فکر سیاه و سفید هیچ جایی برای بحث باقی نمی‌گذارد. منطقه خاکستری محل رسیدگی به مسائل است. در این منطقه رابطه‌ای سالم برقرار خواهد شد که در آن طرفین تن به مذاکره خواهند داد. به خودتان بگویید من این رابطه را حفظ می‌کنم. رابطه ما خوب است. یا من روش‌های خوشایندی برای داشتن رابطه‌ای خوب با همسرم پیدا خواهم کرد. بدون شک راه‌هایی برای مقابله با مشکلات پیدا خواهید کرد. حتی اگر شما و همسرتان با هم تفاهم نداشته باشید. خیلی از آدم‌ها زمان زیادی را به گلایه و اعتراض اختصاص می‌دهند و به جای اینکه وقت خود را صرف یافتن راه حل کنند، تمرکزشان را روی مسائلی می‌گذارند که به حفظ رابطه هیچ کمکی نمی‌کند. تکنیک آلبوم عکس. اتفاقهای گذشته را مانند عکس‌های قدیمی در ذهن خود مجسم کنید که در آلبوم‌های مربوط به خود دسته‌بندی شده‌اند. آنها را بایگانی کنید و به زندگی خود ادامه دهید. همه اتفاقات گذشته را نادیده بگیرید و ببخشید. در این مورد رضایت هیچ کس جز خودتان ملاک نیست. سپس گذشته و آینده خود را به عنوان پله‌های ترقی در مسیری باثبات و مطمئن در نظر بگیرید. با رها کردن افکار منفی می توانید رابطه‌ای خوشایند برقرار کنید. احتمالاً شما و همسرتان تا به حال موفقیت‌های زیادی کسب کرده اید. نسبت به اتفاقات خوشایند زندگی حس خوبی داشته باشید و مسائلی را که بر وفق مرادتان پیش نمی روند در فهرستی یادداشت کنید. سپس درباره هر مسئله‌ای که به اصلاح نیاز دارد فکر کنید. کنار همسرتان بنشینید و درباره چگونگی بهبود شرایط با یکدیگر صحبت کنید. اکثر احساسات بد و آزاردهنده‌ای که بین آدم‌ها وجود دارد برخواسته از مسائل مضحک است، مثل کم و زیاد شدن مقدار شیر داخل چای یا میزان شیرینی قهوه و یا نمکی که داخل غذا ریخته شده است. افراد مختلف سلیقه‌های متفاوتی در انتخاب نوشیدنی و غذا دارند. همانطور که در زندگی عادی سلیقه افراد با یکدیگر متفاوت است. سعی کنید به انتخاب دیگران احترام بگذارید و از نقاط مشترکی که با دیگران دارید لذت ببرید. اکثر اوقات مسائلی از این دست قابل حل هستند، بنابراین تمرکز خود را روی حل مشکلات بگذارید. فقط زمانی که راه حل‌های مختلف را امتحان کردید و نتیجه‌ای نگرفتید، می توانید مسیر خود را جدا کنید. از مشکلات فرار نکنید، چون تا زمانی که آنها را حل نکنید دنبال شما خواهند آمد. نمونه بارز این مورد مردی است که از رویارویی با زندگی خانوادگی و بحث و گفتگو با همسرش شانه خالی می کند. چون این مردی تصمیم می گیرد با زن جوانتری فرار کند و بعدها ممکن است بچه دار هم بشوند و سرانجام در وضعیتی مشابه خانوادگی قبلی آنها را هم رها می کند. عصبانیت مساوی مخالفت مساوی افسردگی. مذاکره مساوی راه حل مساوی خوشحالی. تکنیک آرامش. آرام نفس بکشید و با این کار به خودتان آرامش دهید. تصور کنید باد آمد و مانند ابری در آسمان مشکلات را با خودش برد. چند نفس عمیق بکشید. زمانی که ابر طوفان‌زا عبور کرد و رفت، می توانید دوباره گفتگوی منطقی را از سر بگیرید. تا شما نخواهید، الگوهای رفتاری که بین شما و همسرتان ایجاد شده است دیگر تکرار نخواهند شد. به جای اینکه از تکرار اعمال و رفتار قدیمی احساس درماندگی کنید، دنبال دلیل آنها بگردید و راهی پیدا کنید تا بتوانید روال کار خود را تغییر دهید. فراموش نکنید همیشه راه بهتری وجود دارد. به خودتان بگویید همه چیز عالی است. همه چیز درست می شود. اکثر مسائل قدیمی که آدم‌ها در دراز مدت به آن می‌پردازند، گاهی اوقات حتی دیگر وجود خارجی ندارند. این مسائل را مانند ابری مجسم کنید که با وزش باد از ذهن شما بیرون می‌رود. ما آدم‌ها به تکرار بعضی رفتارها عادت کرده‌ایم. اجازه دهید عادات و الگوهای مثبت بین شما و همسرتان شکل بگیرند. اتفاقات گذشته را رها کنید.
همان اتفاقاتی که شاید همسر شما حاضر نیست آنها را رها کند. به کمک انگشتان دست راست، بند انگشتان دست چپ خود را ماساژ دهید، بفشارید یا روی آنها ضربه بزنید. اتفاقات گذشته شاید تنش‌زا و نگران کننده باشند، اما شما در حال حاضر با اتفاقات زمان حال سر و کار دارید. از لحظه به لحظه زمان خود استفاده کنید. خودتان را وارد جنگ و جدل نکنید. با این کار فقط به آتشی ویرانگر و زیانبار دامن زده اید. در عوض اوضاع را به گونه‌ای آرام کنید انگار که با آبی خنک و آرام بخش به فرو نشاندن آتش کمک می کنید. این تکنیک را می توانید با چشمان بسته انجام دهید. سطح انتظار خود را از همدیگر کمتر کنیم. مثل یک تیم با همدیگر همکاری کنیم. همدیگر را تشویق کنیم. همدیگر را تحسین کنیم. فرض کنید همه چیز به طرز خوشایندی خوب پیش می رود. خود واقعیتان باشید، اما در رابطه با همسر انعطاف پذیر باشید. زندگی مجموعه‌ای از آغازها و پایان‌هاست. بنابراین با آغوش باز از جایگاه خود و افرادی که در زندگی شما هستند استقبال کنید. به خاطر داشته باشید که تمام احساسات ناخوشایند یک رابطه می‌تواند از بین برود و جای خود را به احساسات خوشایند بدهد. تمام تلاش خود را به کار بگیرید تا جایی که رابطه‌ای رضایت بخش برای خود بسازید. با استفاده از واژه خوشایند حس کنید همه چیز به خوبی پیش خواهد رفت. خاطر جمع باشید و به دیگران همین حس را منتقل کنید. آموخته‌های خود را در این زمینه در اختیار دیگران قرار دهید تا آنها هم بتوانند مسیر درست را تشخیص بدهند. من طی این سالها به درمانجویان بسیاری کمک کردم تا بتوانند نگاهی متفاوت به رابطه خود داشته باشند. اکثر این افراد موفق شدند با رها کردن کشمکش‌های زیادی که بین آنها و همسرشان وجود داشت، رابطه خیلی شاد و رضایت بخشی برقرار کنند. هر کسی می‌تواند اسیر عادت‌های خود شود. از خودتان سوال کنید: چه چیزی باید در من تغییر کند؟ چگونه می‌توانم آدم بهتری باشم؟ چه کار کنم تا روابطم با دیگران بهتر شود؟ همین که رفتار شما بهتر شود، اطرافیان هم با دیدن سبک جدید ارتباطی شما خود را تغییر خواهند داد. شما نمی توانید دیگران را تغییر دهید، اما خودتان را می توانید. تکنیک تماشا کردن. سعی کنید در لحظه زندگی کنید. به جای اینکه از شنیدن حرفای کسی احساس کسالت و ناراحتی به شما دست بدهد، به حرکت لبهایش نگاه کنید. آن وقت از اینکه توانستید کسی را خوشحال کنید و به حرف دلش گوش بدهید احساس شادی می کنید. به خودتان لبخند بزنید. از تماشای آدم‌هایی که حرف زدن را دوست دارند لذت ببرید. بگذارید از گفتگوهای دیگران آرامش سهم شما باشد. به آدم‌ها علاقه‌مند باشید حتی اگر در مورد مسئله‌ای صحبت می‌کنند که باب میل شما نیست. برای مثال فوتبال، کفش، رقص، بازی‌های کامپیوتری و غیره. هر از گاهی همان کاری را انجام دهید که همسرتان خوشش می‌آید. ممکن است بعدها متوجه شوید که خودتان هم از آن کار لذت می‌برید. برای مثال ممکن است شما از شمع معطر خوشتان نیاید، اما وقتی متوجه شوید که این شمع‌ها آرامش بیشتری به فضای خانه شما می‌دهند، از روشن کردن آنها استقبال خواهید کرد. شاید از تماشای مسابقات ورزشی لذت نبرید، اما اگر تماشای ورزش باعث می شود شما و همسرتان هر از گاهی کنار یکدیگر بنشینید، آن وقت است که متوجه لذت بخش بودن آن می شوید. اگر لذت‌های شما با همسرتان متفاوت است، زمانی را مشخص کنید و به دنبال علایق شخصی خود بروید. ضمن اینکه برای همسرتان هم وقت می‌گذارید. اگر یکی از شما قصد خرید دارد و دیگری دلش می‌خواهد به تماشای ورزش بنشیند، هر کدام کار خود را انجام دهید و سپس برای نوشیدن قهوه با هم دیگر قرار بگذارید. اما اگر همسرتان به کمک شما احتیاج دارد، او را تنها نگذارید. تعادل باید حفظ شود. هیچ کس نمی‌تواند همواره طبق خواسته های خودش عمل کند. در مورد نقاط قوت خود و همسرتان و تأثیر آن روی بهبود رابطه فکر کنید. شاید یکی از شما دو نفر فنی‌تر، خلاق‌تر، کارآمدتر یا منظم‌تر است.
شرکت‌ها افرادی را استخدام می‌کنند که در حرفه مورد نظر آنها توانا باشند. در رابطه زناشویی هم باید مشخص شود که هر یک از طرفین در چه کاری تواناترند و سپس کارها را تقسیم کنید تا هر یک از شما مسئولیت کاری را به عهده بگیرد که بهتر از پس آن برمی‌آید و با انجام دادن آن مشکلی ندارد. کارهایی که هیچ کدام از شما به انجام دادن آن تمایلی ندارید باید بین 2 نفرتان تقسیم شود و به کمک همدیگر آنها را انجام دهید یا اینکه به کسی پول بدهید تا برای شما آن کارها را انجام دهد. اگر هر دوی شما به این اصول پایبند باشید، خیلی از اختلافاتی که در اثر کارهای روزانه بین شما به وجود می آید از بین خواهند رفت. مشکلات زناشویی زمانی شروع می شوند که یکی از طرفین انعطاف پذیر نباشد یا تمایلی به درک طرف مقابل نداشته باشد. اگر این گونه باشد ممکن است به بنبست برسید. اگر در تلاش برای برقراری رابطه بهتر با همسر خود هستید، همه تکنیک‌های این کتاب را امتحان کنید. اکثر افراد راه حلی برای این مشکل پیدا می‌کنند. اگر مشکل شما قابل حل و فصل باشد، همینطور خواهد شد. اگر نه، چاره‌ای جز رها کردن این رابطه ندارید. با نگاه به زندگی دیگران و حسرت خوردن خودتان را فریب ندهید. شما هم می توانید مثل آنها زندگی کنید. شاید مسبب نیمی از مشکلات خود شما باشید. به کمک همسرتان راه حلی برای مشکلات خود پیدا کنید. خود جوش باشید. روزمرگی نکنید. عادات گذشته را کنار بگذارید. از درون شاد باشید. گرد همایی. به هر نحوی که می توانید همسرتان را حمایت کنید. در کار، در خانه و در مراقبت از فرزندان. جلسه‌ای با همسرتان داشته باشید و گفتنی‌ها را به یکدیگر بگویید. درست مثل ارزیابی‌های محل کارتان. به این ترتیب می توانید مسائل را در فضایی آرام و کنترل شده بیان کنید. تمام بحث و جدل‌های داخل جلسه را همانجا رها کنید و اجازه ندهید احساسات بد هر روز با شما همراه شوند. در هر رابطه‌ای مسائل بغرنجی وجود دارد که شاید لازم باشد به آنها پرداخته شود. باید این مسئله را بپذیرید و با آرامش آنها را حل و فصل کنید. سپس در پایان بحث نتیجه گیری کنید. سعی کنید تمام احساسات بد را در جلسه جا بگذارید. شاید همیشه امکان پذیر نباشد، اما با این روش ساده تر می توان از پس مشکلات زندگی برآمد. همچنین می توانید به خودتان بگویید افکار بیهوده را کنار بگذار و احساس خوشایندی داشته باش. مطمئن باشید همه چیز به طرز خوشایندی خوب پیش خواهد رفت اگر تغییرات جزئی زیادی در زندگی خود به وجود بیاورید. زندگی جنسی. ممکن است مرد و زن هر دو در زندگی مشترک از رابطه جنسی خود ناراضی باشند. فکر نکنید سر و سر داشتن با فرد دیگری مشکل شما را حل خواهد کرد. نه، اینطور نیست. اگر اساس رابطه خود را از بنیان محکم بگذارید، رابطه دلچسب و عمیق خواهید داشت. به چیزهای خوبی که بین شما و همسرتان وجود دارد فکر کنید و در صدد حل مسائلی باشید که هر دوی شما به تغییر آنها تمایل دارید. شاید مجموعه‌ای از انتخاب‌ها و تصمیمات رابطه شما را به بیراهه کشانده است. بنابراین با انتخاب‌ها و تصمیمات جدید می توانید به مسیر صحیح بازگردید و در آن مسیر به زندگی خود ادامه دهید. اگر سبک متفاوتی را انتخاب کنید و از حالت کلیشه‌ای خارج شوید، می توانید در رابطه خود بدرخشید. از حالا به بعد از لحظات خوش رابطه با همسرتان عکس آنی در ذهن خود بگیرید و با مجموعه‌ای از احساسات خوب مربوط به رابطه زناشویی حال خوش را برای خود به ارمغان بیاورید. در پایان روز همه زوجها با لباس راحتی و فکری آرام کنار هم شام می‌خورند. در مصاحبه‌ای که از راسل براند بازیگر و کمدین انگلیسی پرسیده شد، زندگی با کیتی پری، خواننده، ترانه‌سرا و بازیگر اهل آمریکا، همسر سابق راسل براند، چه حسی داشت؟ او جواب داد: دقیقاً مثل همه آدم‌های دیگه و صحبت درباره مسائل روزمره‌ای مثل اینکه به نظر تو گربه را به دامپزشکی ببریم؟ اگر از نظر جنسی با همسر خود سازگاری ندارید، راهی برای تغییر پیدا کنید. برای مثال می توانید همدیگر را ماساژ دهید یا بدون تحریک اندامهای جنسی رقصی رمانتیک با ترانه‌های مورد علاقه تان داشته باشید. همواره به همسر خود بگویید چقدر زیبا یا خوش‌تیپ است.
در مورد اولین ملاقات و لحظات خوشی که با یکدیگر داشتید صحبت کنید و با رفتن به مکانهای دوست داشتنی خاطرات شاد و جدیدی برای خود بسازید. خصوصیات مثبت همسرتان را که بیشتر مورد پسند شماست همواره به او یادآوری کنید. اعتماد سازی کنید. یاد بگیرید فارغ از انگیزه جنسی به همسرتان نزدیک شوید. در اکثر موارد زمانی که همسر خود را تحت فشار قرار ندهید در نهایت حس برقراری رابطه جنسی در او شکل خواهد گرفت. به همسرتان بگویید من رابطه جنسی نمیخوام، فقط میخواهم در آغوش تو باشم. بعد از در آغوش گرفتن تمایل همسرتان به برقراری رابطه جنسی بیشتر می شود. آدم ها ماشین نیستند که بتوان آنها را روشن و خاموش کرد. بیشتر جر و بحث‌ها ناشی از مسائل حاشیه‌ای زندگی زن و شوهرهاست که توجه آنها را به خود جلب کرده است. تکنولوژی، ورزش، فرزندان، کار، خانواده و دوستان از این دست مسائل هستند. اگر این چنین باشد شما فقط زمانی به همسرتان توجه می کنید که رابطه جنسی می خواهید و این مسئله بسیار ناخوشایندی است. یا اینکه تمایلی به برقراری رابطه جنسی با همسر خود ندارید چون خسته هستید و با او تندی می کنید. با همسرتان عهد ببندید که به یکدیگر توهین نکنید و در مورد مردها یا زنها توهین‌آمیز صحبت نکنید. برای داشتن رابطه عمیق با همسر خود باید زمان صرف کنید. آن وقت است که می توانید رابطه جنسی رمانتیکی را تجربه کنید. پیوند زناشویی درست مثل غنچه‌ای است که زیر نور خورشید باز می شود، اما اگر ابرها مانع تابیدن نور خورشید شوند این اتفاق نمی افتد. گل به زنبورها هم نیاز دارد تا گرده افشانی کنند و باران که کمک به رشد و نمو آن کند. اگر تمام این عناصر وظیفه خود را به درستی انجام ندهند، گل به طور کامل باز نمی شود. شما و همسرتان نیز باید تمام عناصر لازم برای ساختن رابطه خوب را داشته باشید. مهربانی، عشق، گوش دادن به حرف یکدیگر، حمایت و کمک به همسر از جمله عناصری هستند که هر دو باید داشته باشید. از همسر خود انتظار نداشته باشید طرز تفکر و احساساتی شبیه شما داشته باشد. اگر به راحتی می توانید با یکدیگر صحبت کنید، علایق و خواسته های خود را به هم بگویید. خیلی از رابطه ها تحت تأثیر پورنوگرافی قرار گرفته است، چیزی که رضایت زوجها را برای دراز مدت جلب نخواهد کرد و تجربه رمانتیکی برای آنها رقم نخواهد زد. در عوض سعی کنید با استفاده از اینترنت اطلاعات آموزشی خود را درباره چگونگی کارکرد سیستم بدن جنس مخالف افزایش دهید. از روش‌های جدید برای لذت دادن به همسر خود حین مقاربت استفاده کنید. پورنوگرافی نمایانگر واقعیتی تحریف شده از یک زندگی جنسی سالم است. بنابراین اگر از آن صحنه‌ها الگو برداری کرده اید، همه آنها را از ذهن خود بیرون کنید. شاید هر از گاهی محض سرگرمی به آن بپردازید، اما برای محکم کردن اساس رابطه جنسی باید به نکات زیر توجه کنید. 1. به جای اینکه به فکر پورنوگرافی باشید، در ذهن خود کمدی‌های رمانتیک را مجسم کنید. 2. سعی کنید حین مقاربت به آهنگ‌های رمانتیک گوش دهید. این امر باعث ایجاد عادات و الگوهای جدید در زندگی جنسی شما خواهد شد. 3. رفتارهای جدید و متفاوت نتایج جدید و متفاوت به همراه خواهد داشت. 4. به کمک یکدیگر انتخاب‌ها و تصمیمات جدید داشته باشید تا بتوانید رابطه‌ای خوشایند خلق کنید. رفتار رمانتیک. با یکدیگر درباره رفتار رمانتیک مورد علاقه خود صحبت کنید. بعضی‌ها دوست دارند هدیه‌ای محبت آمیز دریافت کنند، در حالی که دیگری تعریف و تمجید کلامی را ترجیح می‌دهد. افرادی هم هستند که در آغوش گرفتن یا خوردن دستپخت همسر آنها را خوشحال می‌کند. در واقع به حرفهای همسر خود توجه کنید و قدردان کارهای محبت آمیزی باشید که در حق شما انجام می‌دهد. شاید پیش از این انجام دادن آن کارها را وظیفه مسلم او می‌دانستید. از اینترنت برای پیدا کردن ایده‌های رمانتیک کمک بگیرید. برای ایجاد حس رمانتیک کمی زمان صرف کنید. مطمئن باشید به عنوان پاداش رابطه‌ای شادتر نصیب شما خواهد شد. 1. برای همسر خود غذای لذت بخشی تدارک ببینید که خیلی دوست دارد.
2. به همسر خود پیامی ارسال کنید و بگویید که عاشقانه او را دوست دارید و مشتاقانه منتظر دیدن او هستید. 3. برای تعطیلات آخر هفته یا یک وعده غذایی میان هفته غافلگیرانه در مکان مورد علاقه همسرتان جا رزرو کنید. 4. به یکدیگر آشپزی یاد بدهید. 5. همسرتان را ماساژ دهید. 6. موسیقی مورد علاقه همسرتان را پخش کنید. 7. برای انجام دادن کاری عملی در خانه برنامه ریزی کنید. مثلا به کمک یکدیگر لپتاپ را درست کنید یا دکور اتاق را تغییر دهید. اگر همسرتان از شما پرسید برای تولدت چه هدیه‌ای دوست داری، به اون نگویید هیچ چیز و با خودتان بگویید ای کاش همسرم منو غافلگیر کنه. در عوض فروشگاه مورد نظر خود را به او معرفی کنید تا بتواند هدیه‌ای باب میل شما خریداری کند. هر دوی شما می توانید فهرستی از هدایایی که دوست دارید تهیه کنید. برای مثال ابزارهای فناوری، عطر و ادکلان یا بلیت کنسرت و در اختیار همسر خود قرار دهید. اگر همسرتان به سبکی رمانتیک شما را غافلگیر کرد، حتما در مقابل او ابراز احساسات کنید، حتی اگر آنقدرها هم هیجان زده نشده اید. قدردان باشید و هرگز با گستاخی دست رد به سینه او نزنید. اگر به حرفهای یکدیگر توجه کنید، خواسته های همدیگر را درک خواهید کرد. اگر همسر شما مناسبتی مثل سالگرد ازدواج را فراموش کرد، او را ببخشید و روز دیگری را به جشن گرفتن اختصاص دهید. به راحتی می توانید از قبل برنامه ریزی کنید و به صورت آنلاین هدیه و کارت تبریک سفارش دهید. منتظر هدایای رمانتیک همسرتان نمانید و خودتان دست به کار شوید. غافلگیری‌های رمانتیک لذت بخش هستند و نیاز به پول زیادی ندارند. نان توست یا کیکی به شکل قلب، متنی عاشقانه در کشوی لباس زیر، روی بالش یا داخل ظرف غذا، گلبرگ‌های رز پخش شده در حمامی که شمعباران شده است. همه اینها روش‌های ارزان قیمتی برای ایجاد احساسات رمانتیک است. اما آدم‌ها با یکدیگر فرق دارند. برای همین باید ببینید همسر شما از کدام یک بیشتر خوشش می‌آید. هدیه‌ای که می‌خواهید به همسرتان بدهید هیچ ارزشی نخواهد داشت اگر او از آن چیز متنفر باشد، حتی اگر پرش آزاد از هواپیما باشد. اگر به درد و دل‌های همسر خود گوش دهید، به تدریج با همدیگر سازگار و همدل خواهید شد. به عنوان الگویی برای فرزندان خود به آنها یاد دهید که با همسرشان رفتار رمانتیکی داشته باشند. اگر به فرزندانتان درباره اهمیت تلاش برای حفظ رابطه با همسر توضیح دهید، این مسئله در آینده برای آنها امری طبیعی خواهد بود، نه تکلیفی شاق که ناچار به انجام دادن آن هستند. تقسیم مسئولیت نگهداری از فرزندان. با همسر خود منصفانه برخورد کنید. هر دوی شما می توانید در عین مراقبت از فرزندان استراحت هم داشته باشید، به شرط اینکه به همدیگر کمک کنید. اگر هر دو شاغل هستید، هر کاری از دستتان برمیآید برای کمک به همسر خود انجام دهید. اگر خانه‌دار هستید، فرقی نمی کند خانم یا آقا، به همسرتان پس از بازگشت از کار اجازه دهید نفسی تازه کند. به او فرصت دهید تا دوشی بگیرد یا قبل از اینکه آوار گزارش لحظه به لحظه اتفاقات روز را بر سرش خراب کنید یا انتظار کمک به انجام دادن کاری را از او داشته باشید، برای او فنجانی چای بیاورید. بعضی از درمانجویان از اینکه باید پس از اتمام روز کاری و موقع حضور در خانه به نگهداری فرزندان بپردازند گلایه دارند. با برنامه‌ریزی دقیق‌تر، همه اعضای خانواده می توانند از لحظاتی که در کنار یکدیگر سپری می کنند نهایت استفاده را ببرند. اگر طلاق گرفته اید، همچنان با تقسیم وظایف به همسر خود فرصت استراحت بدهید و از او بابت نگهداری و صرف هزینه برای فرزندان تشکر کنید. ترس را از خود دور کنید. بعد از اینکه مشکلات را حل کردید، نوبت به موارد دیگر می رسد. اجازه ندهید تصمیمات ساده‌ای مثل به بچه‌ها اجازه خرید همستر بدهیم به موضوع جنگ تبدیل شوند. در لحظه زندگی کنید. مسائل کوچک را به مشکلات بزرگ تبدیل نکنید. سعی کنید جنبه‌های مهم هر موضوعی را بررسی کنید. به نظرات سازنده یکدیگر اعتماد کنید و گاهی اوقات از نظرات همسر خود پیروی کنید و ببینید به کجا هدایت می‌شوید.
چند وقت پیش من و همسرم به مدت 1 سال در شانگهای زندگی می کردیم. در آنجا من به طور اتفاقی با سگی بی خانمان مواجه شدم. آن لحظه با واقع بینی به این مسئله فکر می کردم که برای بردن سگ به انگلستان باید او را قرنطینه کنیم. اما شوهرم گفت فعلا سگ را نجات بده، راهی پیدا خواهیم کرد. اگر هم نتوانستیم او را نگه داریم، خانه بهتری برایش پیدا می کنیم. به هر ترتیب وضعیت او بهتر از الان خواهد شد. از این رو ما سگ را از آنجا برداشتیم و همه چیز خوب پیش رفت، چون خانواده ای را در فرانسه پیدا کردیم که 6 ماه در آنجا از این سگ مراقبت کرده بودند و بنابراین او می توانست بدون قرنطینه وارد انگلستان شود. برداشتن سگ تصمیم خیلی خوبی بود. همه چیز به طرز خوشایندی خوب از آب درآمد، هم برای سگ هم برای ما. به سلیقه‌های شخصی یکدیگر احترام بگذارید. به نظرات همسرتان توجه کنید و از او هم بخواهید به نظرات شما توجه کند. تا زمانی که زندگی خوب و خوشی دارید، مهم نیست چگونه رفتار می کنید. اگر همسر شما خواسته‌ای دارد که برآورده شدن آن خواسته باعث خوشحالی او می شود، در حد توان مالی شاید از آن خواسته سودی هم عاید شما شود. بنابراین به خواسته او عمل کنید. سعی کنید به همسر خود بگویید مطابق افکار خودت عمل کن. مطمئنم تصمیمات خوبی خواهی گرفت. و با خودتان فکر کنید همه چیز به طرز خوشایندی خوب از آب در می آید. زمانی که تنش‌ها بین شما از بین رفت، همسرتان تصمیمات قبلی خود را عملی نخواهد کرد. اگر عملی کرد، پیامدهای آن کار و هیچ یک از عواقب آن به شما ربطی نخواهد داشت. همچنین انرژی شما به صورت منفی تلف نخواهد شد، چیزی که به شدت تضعیف کننده ی رابطه زناشویی است. اگر همسرتان اجازه انجام دادن کاری را به شما نمی دهد، این مسئله را به طور کامل فراموش کنید و با خود بگویید شاید روزی بتونم آن کار را انجام دهم و به طرز خوشایندی خوب از آب در بیاید. ممکن است اگر در تصورات خود آن کار را انجام شده فرض کنید، به این نتیجه برسید که آنقدرها هم ضرورتی ندارد. شاید هم همسرتان تغییر عقیده داده و خودش دست به کار شد. 1. انعطاف پذیری و دید باز منجر به رابطه‌ای مداوم و سرشار از محبت می شود. 2. مسئولیت کارهای خود را به عهده بگیرید و هر بار پس از خروج از آشپزخانه و سرویس بهداشتی آنجا را تمیز کنید. رخت خواب را مرتب کنید و لباسهای خود را سر جایش قرار دهید. 3. به اندازه توان مالی خود خرج کنید و با این کار نسبت به پول خود متعهد باشید. 4. سهم خود از کارهای خانه را انجام دهید. 5. آدم رمانتیکی باشید. از مواردی که در رابطه شما و همسرتان قابل اصلاح است، فهرستی تهیه کنید. نگاهی به فهرست بیندازید و ببینید برای کدام یک راه حل مناسبی پیدا کرده اید. آن را علامت بزنید و از فهرست حذف کنید و به جای آن موارد جدید اضافه کنید. به این ترتیب مشکلات شما روی هم جمع نمی شود و برای آنها یک به یک راه حل پیدا می کنید. در مراحل مختلف زندگی مسائل متفاوت به اقتضای موقعیت اتفاق می افتند. مواردی را به فهرست اضافه کنید و بعضی دیگر را حذف کنید و با روشی خلاقانه آنها را به طرز خوشایند حل کنید. در ذهن خود درباره رابطه زناشویی‌تان خودگفتاری مثبت داشته باشید. تعریف و تمجید مؤثر واقع می شود. همه آدم ها دوست دارن از آنها تعریف و تمجید شود تا حس خاص بودن به آنها دست بدهد. به توانایی های دیگران توجه کنید و به آنها یادآور شوید که چقدر خوب آن کار را انجام می دهند. به آدم ها علاقه‌مند باشید. از هر کسی درباره خودش سوالاتی بپرسید و به حرفای او با علاقه گوش دهید. به گفتگوی خود مطالبی مربوط به موضوع بحث اضافه کنید تا صحبت شما ادامه دار شود. هیچ کس دوست ندارد با افرادی معاشرت داشته باشد که فقط درباره خودشان صحبت می کنند و علاقه‌ای به شنیدن حرفهای دیگران ندارند. مکالمه دو طرفه داشته باشید. آن را مانند بزرگراهی تصور کنید که وسایل نقلیه در هر دو سمت آن در حرکت هستند. متارکه، طلاق. از قواعد این فصل و فصل بعد و همچنین کل کتاب استفاده کنید و به رابطه خود سر و سامان دهید. به یاد داشته باشید که قطع رابطه روش صحیح حل مسئله نیست.
شما وارد روابط جدید دیگری هم که بشوید، با مشکلاتی مشابه به آن روابط پایان خواهید داد و جدایی عواقب زیادی برایتان به همراه خواهد داشت. اگر از همدیگر فرزند دارید، با هر درگیری که بین شما و همسرتان رخ می‌دهد، احساسی شبیه گیر افتادن بین دو نفر به فرزندان دست خواهد داد. یا همسر سابق شما وارد رابطه جدید می شود و فرزندان نامادری یا ناپدری جدید را دوست نخواهند داشت. بنابراین قبل از جدایی سعی کنید به رابطه زناشویی خود سر و سامان دهید، البته به شرط اینکه جان شما در خطر نباشد. هر کاری از دستتان ساخته است انجام دهید تا زندگی خود را به حالت عادی بازگردانید، چرا که اکثر مشکلات در روابط زناشویی قابل حل و فصل خواهد بود اگر زن و شوهر هر دو منصفانه برخورد کنند و از نقطه نظرات یکدیگر بهره بگیرند. جدا شدن همیشه راه حل مناسبی نیست، اما با یکدیگر ماندن هم همیشه راه حل مناسبی نیست. تصور کنید همه چیز به طرز خوشایندی خوب پیش خواهد رفت و در هر مرحله‌ای از زندگی خود را به دست بهترین ها خواهید سپرد. بهبود روابط. در زندگی مشترک با همسر یا همخانه خود سعی کنید شبیه دانشجویان یا دوستان جوانی زندگی کنید که با توافق و سازش در یک مکان زندگی می کنند. افراد آزادی باشید که نسبت به یکدیگر حس مالکیت ندارند و همدیگر را کنترل نمی کنند. در انجام دادن کارها مشارکت داشته باشید، درست مثل دانشجویان همخانه‌ای که مجبور هستند به سهم خود خوب کار کنند وگرنه سال آینده هیچ کس با آنها همخانه نخواهد شد. به شوخی هم که شده به همسر خود بگویید تو بهترینی، خیلی مهربان و دوست داشتنی هستی. زمانی که همسرتان این حرفای خوشایند را میشنود و شما همین حرفا را از زبان خودتان میشنوید، هر دوی شما اخلاق خود را تغییر خواهید داد. لبخند بزنید و به همسر خود اجازه دهید که پس از شما این کار را انجام دهد. از همسرتان برای رسیدن به آرزوهایش حمایت کنید و از او بخواهید اجازه دهد شما هم آرزوهای خود را دنبال کنید. ایده های خود را شکوفا کنید. اگر همسرتان دلش می‌خواهد در خانه استودیوی هنری داشته باشد، به او کمک کنید تا فضایی برای هنرنمایی خود ایجاد کند. اگر همسرتان می‌خواهد پیاده سفر کند، برای انتخاب بهترین کوله پشتی به او کمک کنید. راهی پیدا کنید که در کنار هم این چند روز زندگی را واقعاً زندگی کنید و مانع اهداف یکدیگر نشوید. اگر در رابطه زناشویی مرد و زن هر دو احساس آزادی داشته باشند، زندگی شادی خواهند داشت. همسرم عاشقم است. برای همدیگر ماگ، لیوان دسته‌دار متفاوتی خریداری کنید. هر کدام جداگانه طرحی را انتخاب کنید که به تصور شما همسرتان آن را خیلی دوست دارد و به نظر او خوشایند می آید. از همسر خود ماگ را قبول کنید و اسم آن را بگذارید ماگ شوهرم عاشق من است، یا ماگ خانمم عاشق من است، یا ماگ شریک زندگیم عاشق من است. در مورد هدیه زیاد سختگیر نباشید. علایق همسر خود را بشناسید و همان چیزی که فکر می کنید از آن خوشش می آید برایش خریداری کنید. به هدایای کوچک اکتفا کنید. اگر چیزی مد نظرتان است که به آن نیاز دارید، به جای اینکه انتظار داشته باشید کسی ذهن شما را بخواند و آن را برایتان تهیه کند، خودتان آن را خریداری کنید و خوشحال باشید. از رفتار دیگران دلسرد نشوید. اگر دلتان می‌خواهد جشن تولد دلنشینی داشته باشید، خودتان برنامه ریزی کنید. فقط شما هستید که از خواسته های خود خبر دارید. گفتن جمله جشن تولد دلنشین به تنهایی کفایت نمی کند. گوشی را بردارید، دوستان خود را دعوت کنید و رستورانی رزرو کنید. نوبت پینت بال بگیرید، به آب گرم یا مسابقات گلف بروید. کنترل شادی خود را در دست بگیرید. تکنیک کیک شکلاتی. سعی کنید کلام مثبتی داشته باشید. هیچ کس نسبت به عیب‌جویی عکس‌العمل خوبی نشان نمی‌دهد. صحبت خود را با جملات مثبت شروع کنید و با همان جملات به پایان برسانید. پیشرفت خیلی خوبی داشتی. با تلاش میتونی از عهده اون بر بیایی. کار خود را با همین کیفیت ادامه بده. می توانید حرفای مثبت بزنید یا همان حرفها را به شکل منفی بیان کنید. کیک شکلاتی بلافاصله بعد از خروج از فرد ترد، نرم و چسبناک است، اما بعد از اینکه از یخچال خارج شود سرد، سفت و دیر هضم می شود.
چیزی که میخورید یکیست ولی دو حس کاملا متفاوت را ایجاد میکند. زمانی که با آدم‌ها صحبت میکنید به کیک شکلاتی فکر کنید. آیا حرفهای شما شور و حرارت و حس خوب به وجود میآورد یا سردی، بیروحی و افسردگی؟ خوب حرف زدن را یاد بگیرید تا بتوانید رابطه خوشایند با افراد داشته باشید. گذشته را رها کنید. روابط گذشته را فراموش کنید. اگر آن فرد در تقدیر شما جایگاهی داشت بدون شک رهایتان نمی کرد. خیلی ها روابط گذشته را محکم چسبیدند و با ذهنی آشفته زندگی خود را از حرکت باز داشتند و این تأثیر نامطلوبی بر روابط جدید خواهد داشت. زندگی چیزی جز تکاپوی مداوم نیست، از مهد کودک به دبستان و سپس به دوره متوسطه و در نهایت به محل کار. در ادامه مسیر آدم‌هایی به زندگی ما وارد می‌شوند و بعضی‌ها از زندگی ما بیرون می‌روند. امروز را برای خودتان روز ماجراجویی و شانس بدانید. روزی که رابطه‌های جدید و بهتر برای شما رقم می‌خورد. زندگی سفری است که اگر خودمان بخواهیم هر روز بهتر و بهتر خواهد شد. مراقب قلدرها باشید. قلدرهای مدرسه ممکن است روزی تبدیل به قلدرهای محل کار، خانه و یا رابطه زناشویی شوند. شما آدم قلدری هستید یا فرد دیگری در زندگی برای شما قلدری می کند؟ بهترین روش برای مواجهه با آدمهای قلدر این است که آنها را همانطور که هستند بپذیرید و سعی کنید طرز فکر آنها را درک کنید. اینطور افراد احتمالاً در منطقه سیاه و سفید زندگی می کنند بدون اینکه منطقه خاکستری را با گزینه‌های متفاوتش در نظر بگیرند. برای مثال این افراد می گویند باید طرز عمل و طرز برخوردت مشابه من باشد. شما در ذهن خود نظرات چنین افرادی را شوخی تصور کنید و به آن مانند یک کمدی نگاه کنید. با تقویت اعتماد به نفس و چگونگی ورود به گفتگوها یاد بگیرید از خودتان حمایت کنید. به این ترتیب مسائل را به نحوی قابل فهم برای دیگران توضیح خواهید داد. برای مثال بگویید نگاه ما به این مسئله متفاوت است چون ما آدم‌های متفاوتی هستیم. با داشتن حس خوب نسبت به خودتان و ایمان به توانایی‌های خود آدم قدرتمندی شوید. کسی که سوالی می‌کند بدون شک جواب آن را نمی‌داند. شاید آدم قلدر به سوال پوزخند بزند طوری که انگار آن شخص جواب سوال را می‌داند. آدم‌های قلدر اسیر عادت بدی به نام بدرفتاری هستند. بنابراین به مشکل این افراد توجه کنید و در مورد رفتار و طرز برخوردشان با شما و دیگران به آنها تذکر دهید. فرض کنید همه چیز به طرز خوشایندی خوب پیش خواهد رفت به دلیل اینکه هر وقت در مورد آن مسائل فکر می‌کنید لبخند بر لب دارید. به خودتان بخندید و عادت قلدر بودن را کنار بگذارید، انگار که آن آدم قلدر را در سریال کمدی تلویزیون دیدید. از تجربه‌های بد برای افزایش توانایی‌هایتان استفاده کنید و خود را به سطح بالاتری از مثبت اندیشی برسانید. بعضی از افراد به عمد قلدری می‌کنند. بعضی از افراد نمی‌دانند که رفتارشان باعث آزار دیگران است. بعضی از افراد از آنجایی که می‌دانند طرف مقابل دوست ندارد کسی را برنجاند و برای همین هیچ واکنشی به رفتار آنها نشان نمی‌دهد، ممکن است در مقابل قلدر مآبانه رفتار کنند. کارها را به روشی متفاوت انجام دهید. اگر دوستان یا خانواده مشکل پسندی دارید که روحیه شما را تضعیف می‌کنند یا افکار منفی خود را به شما منتقل می‌کنند، از روش‌های جدیدی برای مواجهه با آنها استفاده کنید. برای مثال، هر وقت قرار است با آنها ملاقات داشته باشید، بیرون قرار بگذارید تا راجع به هر مسئله غیر از مشکلات با یکدیگر صحبت کنید. به تئاتر یا سینما بروید. قایق سواری کنید و یا هر کار دیگری که شما را به وجد بیاورد. اگر معاشرت با این افراد برایتان غیر قابل تحمل است، هم به خودتان آزادی دهید و هم به آنها و به احساسات خود احترام بگذارید و با افرادی معاشرت کنید که با روحیات شما سازگارتر هستند. اگر کسی به درد شما بخورد، بعدها در زمانی مناسب به زندگی شما باز خواهد گشت. رابطه با دوستان خوب. در زندگی شما و همسرتان با افرادی دوست می‌شوید و با افرادی دوستی خود را تمام می‌کنید. معاشرت با دوستان خوب همیشه حس خوبی به آدم می‌دهد. به زور کسی را مجبور به دوستی با خود نکنید
یا اگر دوست شما گاهی اوقات از وضع روحی مناسبی برخوردار نیست، احساس ناامیدی نکنید. دوستان خود را آزاد بگذارید، مثل بومرنگ، تا در زمانی مناسب به زندگی شما بازگردند. زمانی که شما مثبت اندیش‌تر می‌شوید، بعضی از دوستان در مقابل تفکرات مثبت شما احساس خوبی نخواهند داشت و منفی بافی‌های آنها هم برای شما خوشایند نخواهد بود. اما آنها در آینده مثبت اندیش‌تر خواهند شد. برای همین همیشه در را برای آنها باز بگذارید تا بتوانند دوباره به زندگی شما بازگردند. تکنیک صحبت با عکس. اگر می‌خواهید با کسی صحبت کنید، از عکس آن فرد استفاده کنید و با او حرف بزنید. شاید آن فرد شوهر، زن، دوست، همکار یا فرزند شما باشد. ایده خوبی است که قبل از صحبت رو در رو با افراد، حرف دل خود را به عکس آنها بزنید. بعد از اینکه تمام حرفهای خود را به عکس زدید، نیازی به صحبت رو در رو با آن فرد حس نمی کنید. وقتی با آن فرد مواجه شدید، برخورد ملایم و منطقی تری خواهید داشت و احساس می کنید که قبلا رفع ابهام کرده اید. برای خودتان و همه اشخاصی که در زندگیتان هستند، لحظات خاصی رقم بزنید و احساس خوشایندی داشته باشید. خلاصه فصل: از تکنیک آرامش استفاده کنید. اجازه دهید مشکلات عبور کنند. بگویید همه چیز خوب است، همه مشکلات حل می شوند. از تکنیک تماشا کردن استفاده کنید. از تماشای آدم‌ها حین صحبت در مورد علاقهشان لذت ببرید. جلسه‌ای ترتیب دهید و در مورد مشکلات با آرامش صحبت کنید. با شریک زندگی خود رمانتیک رفتار کنید. از خواسته‌های همسر خود با خبر شوید. از آدم‌ها تعریف و تمجید کنید. همه حس خاص بودن را دوست دارند. از تکنیک کیک شکلاتی استفاده کنید. به آدم‌ها شور و حرارت منتقل کنید، نه سردی و بیروحی. قدم اول: طرز تفکر انعطاف ناپذیر سیاه و سفید را از ذهن خود بیرون کنید. قدم دوم: به یاد داشته باشید که هر فردی برای خودش شخصیت دارد. قدم سوم: به توانایی‌های افراد توجه کنید. پایان فصل 9.